مرحوم علامه بزرگوار عاشق محمد جواد بلاغی در این کتاباشون که راجع به مناقشه و بحث راجع به ادیان دارن، اونجای فرمایشی دارن، میفرمان اگر کسایی که بعد از پیغمبر اسلام آمدن و حکومت کردن و به نام پیغمبر اسلام، به نام اسلام، به نام حکومت اسلامی، به نام خلفای پیغمبر اسلام حکومت کردن، اگر خشونت‌های اینها نبود، امروز ایشون نوشتن، مرحوم عاشق محمد جواد بلاغی شاید نیم قرن قبل فوت شدن یا یه خورده بیشتر از شاگردای مرحوم میرزا محمد تقی شیرازی در سامرا هستن. ایشون نوشتن اگه این خشونت هایی که به نام اسلام بعد از پیغمبر اسلام شد اینا نبود، امروز یه دونه غیر مسلمان رو کره زمین نبود. حرف حسابیه، حرف زیباییه.